یک بررسی روی اهرم داشته باشیم. همونطور که مشاهدین می‌فرمایید ما از یک روند نزولی با سقف‌ها و کف‌های پایین‌تر تونستیم این ترند لاین نزولی رو بالا بشکنیم و با شکسته شدن این ترند لاین میشه گفتش که این سقف قیمتی که به عنوان معیار عمل ما برای خروج از ترند نزولی بوده شکسته شده. ناحیه‌ای که مشخص کردیم ما یک گپ قیمتی رو توی این ناحیه داشتیم که هر موقع به این ناحیه رسیده با یک واکنش‌های همراه بوده و این بار با شکست این ناحیه به نظر میرسه باید یک پولبک به این ناحیه داشته باشیم و بعد بتونیم حرکت روی بالا رو داشته باشیم. اگه به اسیلاتور RSI هم بخوایم نگاه کنیم مشاهده می‌فرمایید که ما یک واگرایی توی این سقف‌ها نسبت به RSI داشتیم که طبیعی بود از ناحیه اشباع خرید یک حرکت اصلاحی رو پایین داشته باشیم. از دیدگاه والیوم پروفایل هم به نظر میرسه رسیدن به محدوده 2000 تومان میتونه برای این نماد بسیار جذاب باشه. با رسیدن به اینجا قدرت کافی برای حرکت روی بالا رو میتونه داشته باشه.